سلام، وقتتون بخیر. خوبین؟ درس قبلی رو اگه دیده باشین راجع به ایون صحبت کردیم که البته ایون خیلی ربطی به این درس نداره، ولی شما یه ایون توی تایتل میبینید. even though چیه؟ درس قبلی اشاره بهش کردیم، گفتیم با این وجود معنی میده یا اگرچه، وقتی که دو تا اتفاق میفته که به هم نمیخورن. مثلا فرض کن بارون شدید میاد و ما بریم بیرون بهمون خوش بگذره. خب این که بارون شدید بیاد که میزنه همه چی رو خراب میکنه دیگه، اشغال و کنسل میکنه، و ما بریم بهمون خوش بگذره زیر بارون شدید، این دوتا به هم نمیخوره. نیازه که ما یه چیزی تو جمله بذاریم که اینو نشون بده، که این کانترست و این تضاد رو نشون بده. یا مثلا من 2 سال یکی رو هر روز دارم میبینم، هنوز بهش سلام نکردم. خب این عجیبه دیگه، این که 2 سال یه نفر رو میبینی و هنوز بهش سلام نکردی، این دوتا به هم نمیخوره. خب تو این شرایط باید تو جمله یه دونه با این وجود، یه دونه اگرچه بذاری. همه این 5 تایی که اینجا میبینی معنی اگرچه میدن، ولی یه خورده بعضیشون با هم فرق دارن. فرقشون توی چیه عمدتاً؟ تو اینه که بعدشون چی میاد. پس همه اینا معنی چی میده؟ با این وجود میده. وقتی که 2 تا فکت تو جمله هست، 2 تا اتفاقی که واقعا افتاده تو جمله هست، ولی خیلی به هم نمیخورن، همدیگه رو نقض میکنن. مثال ببینید، عکس رو نگاه کنید. سارا و پال اینا هستن. ببینید زیر بارون رفتن لب دریا دارن قدم میزنن. Last year, Paul and Sarah had a holiday by the sea. It rained a lot, but they had a good time. It rained a lot, but they had a good time. دوتا به هم نمیخورن. بنابراین میتونید چی بگی؟ Although it rained a lot, they had a good time. اگرچه خیلی بارون اومد، بارون شدید بود، they had a good time. اوکی؟ خب این از although. پس از یکی از اینا استفاده کردیم. In spite of و یا despite. بعد از اینا اگه دقت کنی چی آورده؟ The rain. In spite of the rain, despite the rain. The rain چیه؟ اسمه. بعد از in spite of و despite ما یا اسم میاریم یا pronoun میاریم، ضمیری که به یک اسمی ریفر میکنه، یا میتونیم ing دار بیاریم که حالا بیشتر صحبت میکنیم. In spite of the rain, noun. They had a good time. همون معنی although it rained a lot میده. Despite the rain. In spite of the rain. اوکی؟ پس این یک مثال بود، یک example situation بود که با هم نگاش کردیم. حالا بریم دقیق تر بشیم که بعد از اینا چی میاد. با although شروع میکنیم. بعد از although ما subject و فعل میاریم. فاعل و فعل. Although it rained a lot, they had a good time. Although, subject, verb. I didn't apply for the job, although I had the necessary qualifications. Although, subject و فعل. میگه من برای شغل اقدام نکردم اگرچه شرایط لازم رو داشتم. شرایط لازم رو داشتم ولی اقدام نکردم. این دو تا فکت به هم نمیخورن. تو وقتی شرایط چیزی رو داری انتظار میره که بری انجامش بدی. وقتی انجامش نمیدی باید تو جمله با این وجود یا اگرچه چیزی بذاری. درسته؟ وگرنه جملت عجیب غریب میشه. حالا compare the meaning of although and because. بچه because رابطه علت و معلول ایجاد میکنه. فلان اتفاق میفته چون این. مثلا We didn't go out because it was raining heavily. بارون سنگین بود. بارون خیلی شدید بود. برای همین ما نرفتیم بیرون. حالا جمله رو چجوری میسازیم؟ چون بارون شدید بود نرفتیم بیرون. خب چیز عجیبی هم نیست. علت و معلول. نرفتیم بیرون. چرا؟ بارون شدید میومد. ولی اگه ما با این شرایط، با این وجود که بارون شدید بود رفته باشیم بیرون، دیگه این عجیبه. میگیم We went out although it was raining heavily. Although نمیتونیم به جای این despite و یا in spite of بذاریم دقیقاً توی کاربرد همین جمله ها. نمیتونیم اینجا بگیم despite it was raining heavily یا in spite of it was raining heavily. چرا؟ چون این subject و فعل داره. subject و verb داره. حالا میخوایم دقیقاً همینو بگیم. خب قبلتر بهتون گفتم in spite of و despite بعدشون اسم میاد یا pronoun میاد، مثل this, that, what، که اینا ریفر میکنن به یه چیزی که قبلتر گفتیم. و ing. ing هم که فعلهای ing دارن. In spite of the rain. ببین the rain چیه؟ اسمه.
In spite of the rain, we had a good time. She wasn't well. حالش خوب نبود. But in spite of this اینجا pronounه. اشاره میکنه به اینکه اون حالش خوب نبوده. In spite of this, با وجود این, she continued working. به کارش ادامه داد. پس اینجا بعد از in spite of ما pronoun آوردیم. اینجا اسم آوردیم. دیگه چی؟ In spite of what I said yesterday, what اینجا دوباره pronounه. میبینی اینا. با وجود حرفی که دیروز زدم I still love you. ولی داشت دیگه این جواب نمیده. حرفی که دیروز زدی رو تا ابد یادش میمونه. خب بنابراین حواست باشه چی میگی، چون دخترها البته معلوم نیست اینو دختر گفته یا پسر، ولی اگه پسری رعایت کن دیگه چون یادشون نمیره. I didn't apply for the job in spite of having the necessary qualifications. این هم که گفتیم. In spite of having اینو ولی نگفته بودیم. Having ing آوردیم. اگه این having نبود این به تنهایی که هیچ معنی نمیداد. The necessary qualifications. باید میگفتیم although I had یا even though I had. راجع به دو هم صحبت میکنیم. یه اشتباه رایج که البته خدا رو شکر داره خیلی کمتر میشه، چون تکرار این مسئله داره باعث میشه بیشتر دیده بشه و کمتر بشه اشکالمون. اینه که خیلی ها میگن خب in spite of داره دیگه، باید ofش رو بذاریم. میان برای despite هم of میذارن. despite of نمیخواد بچه ها. despite رو تنها استفاده کنید، بعدشون اسم یا اون pronounتون رو بیارید یا اون ing تون رو. بنابراین she wasn't well but despite this نمیگیم despite of this. of نمیخواد بچه ها، نما کنید despite of غلطه. با این وجود به کارش ادامه داد. You can say in spite of the fact that یا despite the fact that. برای چی اینو استفاده میکنیم بچه ها؟ من گفتم although, even though و though بعدشون میتونه یک subject و فعل بیاریم، ولی in spite of و despite نمیشه. اگه in spite of و despite به این صورت بیاد، یعنی بعدش the fact یا the fact that بیاد، میتونین شما از subject و verb استفاده بکنید. مثلا I didn't apply for the job، به جای although I had the necessary qualifications میگیم in spite of the fact that یا despite the fact that. همون معنی رو میده، فقط خورده طولانی تره ولی برای تنوع خوبه. یعنی شما یه جا مثلا توی متنتون گفتی although، یه جا هم اینو بگو برای تنوع زبانی. قشنگه. Compare in spite of and because of. Because of رو آورده با in spite of مقایسه کرده. ما گفتیم because رابطه چی ایجاد میکنه؟ علتو، یعنی جفت طرف به هم میخورن. علت به معلول میخوره. ولی in spite of نه. in spite of مثل although دیگه. حالا درسته بعدش اسم و pronoun و اینا میاد، ولی خب همون معنی اگرچه با این وجود میده. کانترست باید ایجاد بکنه. We went out in spite of the rain. میگه بارون میومد ما رفتیم بیرون. تضاد. ولی we didn't go out because of the rain. Because of. پس بعد از because of هم شما باید چی بذاری؟ باید اسم بذاری یا یکی از اینا. خب اینم از فرق این دوتا. خب تو قسمت دی گفته although و in spite of و despite رو با هم مقایسه بکنیم. in spite of و despite که شبیه هم بودن. بعدشون اون چیزهایی که گفتیم میاد. although بعدش subject و verb میاد. فرقشون همینه. Although the traffic was bad, we arrived on time. بعد از although subject plus verb. ولی برای in spite of دیگه نباید شما فعل رو بیارید، همون اسم رو میارید. اسم اینجا چیه؟ The traffic. In spite of the traffic, we arrived on time. حالا اشتباهی که آورده چیه؟ In spite of the traffic was bad. این خیلی بده. این اصلا اینجوری استفاده نکنید. In spite of با این کلاز ها نمیاد. I couldn't sleep although I was very tired. I couldn't sleep despite being very tired. Being ing میتونه بعد از despite ing دار بیاد. Despite being very tired. یا although I was این subject و فعل، این ing. فرق although و despite و in spite of. حالا بریم قسمت ای. بچه ها though همون although هست ولی یه سری نکات راجع به though باید بدونیم. نکن اینجا شما از although استفاده کردی. I didn't apply for the job though I had the necessary qualifications. به جای although میتونید though بذاری و بعدش هم subject و فعل رو قرار داده. ولی though
کاربرد خیلی زیادی تو انگلیسی گفتاری و محاوره‌ای داره. In spoken English, we often use though at the end of a sentence. آخر جمله هاشون خیلی شنیدین. قول میدم اگه فیلم دیده باشین، سریال، یوتیوب رفته باشین زیاد، خیلی شنیدین که این though رو آخر جمله هاشون میگن. الکی هم نمیگن. though وقتی گفتیم استفاده میشه که اون معنی با این وجود رو داشته باشه. یعنی دو تا فکتی که طرف گفته به هم زیاد نمیخوره. مثلا میگه که آقا the house isn't so nice. فرض کنید انگلیسی گفتاریه. The house isn't so nice. I like the garden though. میگه خونه خیلی باحال نبود یا باحال نیست، ولی چیزشو دوست داشتم، باغشو دوست داشتم. اگرچه از نظر من خونه نایس نبود، باغشو دوست داشتم. بنابراین گفته I like the garden though. اگه though رو نمیگفت شما چه فکری میکردی؟ خونه نایس نبود، باغشو دوست داشتم. خب خیلی مسخره میشه دیگه. اصلا تو دوتا حرفت به هم نمیخوره. ولی با یک گذاشتن though تو اومدی این دوتا رو کنار هم قرار دادی و جملت درست شد. I see them every day. I've never spoken to them though. آقا من اینا رو هر روز میبینم، با این وجود تا حالا باهاشون صحبت نکردم. ببین این دوتا به هم نمیخوره. بنابراین آخر جمله دوم ما یه دونه though گذاشتیم. اوکی؟ Even though is similar to although. Even though رو درس قبلی هم بهش اشاره کردیم. شبیه although هستش. Even though I was really tired, I couldn't sleep. اگرچه خیلی خسته بودم، یا همون although I was really tired, I couldn't sleep. بعد از even though هم دوباره subject و verb میذاریم. Even though و although یه شکل هستن، بعدشون subject و فعل. In spite of و despite noun, pronoun, ing. این خلاصه همین درس بود که الان خدمتتون گفتم. آقا بچه‌ها دقت کنید though توی انگلیسی محاوره‌ای که صحبت می‌کنیم خیلی کاربردی تر از although هستش. اینو فقط یادتون باشه. فقط برای spoken English خیلی کامن‌تر و مرسوم‌تره. و به طور کلی although نسبت به though فرمال‌تر به حساب میاد. و یادتون باشه که این دوتا داخل بحث conjunction ها interchangeably قابل استفاده هستن. نکات بیشتر راجع به اینا میشه گفت، میشه فرق هایی بیان کرد، ولی در حد اینترمدیت و در حد این درس فعلا کافیه. اگه چیزی شما میدونید لطفاً تو کامنت ها واسم بنویسید. بچه‌ها لایک بکنید ویدیو رو. سابسکرایبرای کسایی که با VPN میان تو یوتیوب متاسفانه بیشتر سابسکرایبرها میریزه، لایک ها میریزه. لطفاً لایک که میکنید، حالا من خودم اینو تازه فهمیدم، لایک که میکنید کامنت هم بذارید که کامنت انگلیسی باشه، شما رو به عنوان ربات تشخیص نده و بتونید حالا سابسکرایب بمونید و داشته باشید و از کانال حمایت کنید. مرسی، امیدوارم که از این ویدیو راضی بوده باشید. تو درس بعدی میبینمتون. فعلا خداحافظ.